بیننده خوب باشید. استاد شمشید، دو تا ویدیو داریم که اینها رو اگر کارگردان برنامه آماده دارن، چون شاید وقت زیاد نداشته باشیم، همون ویدیوی تیمسار سیاری رو اول پخش کنیم. مطلب بسیار مهمی رو باز امشب میخوام با آگاهی برسونم در دو تیتر. یکی این که ایران الان امروز نیروهای ایرانی در برابر نیروهای انیرانی که شرش باز بیشتر میدم الان امشب قرار گرفتن، و حتما شما دیدید و کارگردان برنامه همونطوری که ترانه بسیار زیبای مهربانیار سامر جمشیدی رو اول برنامه پخش کرد، از در جریان هستید که در ایران الان دیگه نیروهای پلیس، من از این بعدم قبلا هم گفته بودم از الان میگم، نیروهای پلیس و نیروهای شاهنشاهی در برابر صدام حسینی ها، نیروهای بعث تازی که همون بخشی از معابدین عراقی بودن و توی این 43 سال نفوذ کردن، وای میستن و از مردم و زنان و دختران آریایی هدافن میکنن و دفاع میکنن. من فیلم های زیاد دست آقای شرف شده که توتای رو کوتاه اجازه میشه پخش کرد، وقتش نیست، ولی ریشه این کار رو من میخوام بگم چی هست. ریشه این کار تیمسار حبیب سیاری رو ما به عنوان نمونه یک بار دیگه امشب از ایشون تجدید میکنیم. امیر ارتش شاهنشاهی ایران که سال 1353 4 سال پیش از انقلاب سیاه در استخدام ارتش شاهنشاهی قرار گرفت، اونجا آموزش دید، یک نمونه است ایشون، یک نمونه است از سیر عمرای ارتش زمان شاه، افسران زمان شاه که اینها بودن که جنگ رو بر علیه صدام حسین به پیروزی رسوندن، اینها بودن که نیروهای دیگر رو آموزش دادن و قهرمانی ها رو بعد سپاه به حساب خودش گذاشت. تیمسار سیاری چند سال پیش یک مصاحبه‌ای کرد در ارتش، دفتر تلویزیونی ارتش و سه تا خبرنگار ایرنا رو پذیرفت، صحبت‌های زیادی کرد، ولی کل مصاحبهش فقط یکی دو ساعت روی سایت بود، بعد برداشتن. همونجا خوشبختانه ما در اختیار داشتیم که الان قابل دسترسی از همون موقع. تیمسار سیاری اونجا میگه که میگه جنگ رو ما کردیم، پیروزی‌ها رو ارتش آفرید و ولی سپاه همه رو گذاشت به حساب خودش. حالا نکته ای که میخوام بگم پیش از اینکه فیلم رو ببینیم اون این استاد شرف شدی، بعد از انقلاب سیاه ارتش اومد با همون برحال ذهنیتی که 1700 سال ایران رو اینا دیگر داشتن، دید چاره نداره جز این که در رژیم بمونه، نیرو تربیت کنه، و این نیروی که اون تربیت کرد بود که 8 سال تونستن مقاومت کنن و صدام حسین رو آخر ایرانی ها اعدام کنن. اما از اون طرف صدام حسین با شیوهی که در چند برنامه اخیر به شما گفتم تونست بیاد به ایران و نفوذ کنه، و تا همین الان بدنه قدرت در ایران بخشیش دست اونهاست، از جمله بسیج، از جمله بخشی از سپاه، از جمله قوه قضایی تماما و نیروهای دیگه مثل مجلس و جاهای دیگه و مجلس خبرگان و و و و اینها همه در دست نیروهای صدام حسین است، و افرادی مثل تیمسار سیاری که اینها موجب شدن که ما در برابر عراق بیشتیم و پیروز بشیم، که الان که افغانستان میخواد به ایران حمله بکنه و میکنم، چون بلومبرگ رو من بگم، مایکل بلومبرگ یکی از شرکای بزرگ جورج سوروس هست، و من اینها رو که میگم گورج سایروس به خاطر اینکه اینها یک تشکیلات جهانی که هستن، شخصیت های بسیاری هم هستن که تو این جریان هستن، سوروس فیلسوف این اندیشه است. وقتی که مایکل بلومبرگ در رسانه های خودش که نقش مهمی هم در رسانه های دیگه داره میاد اعلام میکنه که اینها کامیکاز یعنی آدم های انتحاری و آماده کردن، و بعد یه گزارشی هم هست که من که برنامه خودم پنجشنبه نشون میدم، اینجا وقت نیست، گزارشی هم هست که اینها آمادگیشون رو دارن، تمام تجهیزاتی که امریکا براشون گذاشته رو میخوان ازش استفاده کنن در رابطه با حمله به ایران، و این بار حمله به ایران دیگه این داعش و طالبان و شما همه رو بذارید رو هم، میشه همین آدمایی که درست مثل پابرهنه های زمان اول انقلاب محمد 1400 سال پیش حمله کردن تمدن ها رو نابود کردن، همونطور خواهد شد. حالا در این فیلمی که ما میبینیم خیلی جالبه که بدونید استاد شرفشاهی، مردم ایران و اندیشمندان و فرهیختگان ایران در ارگانهای مختلف این عرایض رو شنیدن و قاطع دارن خودشون دیگه الان میشنوید میبینید، میگه که صدام حسین کف بازاره، میگه جنگ تحمیلی تو ایران تو کوچه و خیابونی ما داره، مداحشون میخونه،
مداهشون میخوره. و بعد تیمسار سیاری رو که میبینید افتخار آفرینی‌ها رو میگه آخرش میبینید که داره تو صف همین سینه زنان اعتراضی اینها رو نیان به دروغ بگن که اینا اطلاعاتی هستن، میان این سینه زنی‌های اعتراضی رو میگذارن. سینه زنی‌های اعتراضی استاد شرف‌شاهی یکی از بهترین شیوه هاست که مردم رو آگاه کرده، آگاهی داده، با ظلم و جنایات و فساد رژیم رو گفتن به هوای این روزخونی ها. تیمسار سیاری که اونجا میبینیم، بعد هوشنگ صمدی رو میبینیم که هوشنگ صمدی از تکاوران دلیر که افتخارات بزرگی رو از ایشون هم در جنگ آفریده میاد یه دقیقه است. اونم میبینیم تو همین ویدیو که میگه من دلم میخواد زمان تازش نخستین اعراب میبودم که اون با اونا میجنگیدم که 1400 سال من بدبخت و بیچاره نشم. و نکته های بسیار، این چند دقیقه فیلم رو که این توقیف شده بود و شده است الان، صحبت های تیمسار حدود یک ساعت بوده، ما اینجا دو سه دقیقه شو برش کنیم. من درودم میبسیم به این مرد بزرگوار مزاحمش شدن، حتی آدم های رادیو صدا و سیما که این مصاحبه رو کرده بودن 5 نفر رو اینا بازداشت کردن، آزار شکنجه داد این صدام حسینی های حاکم. که صدام حسین الان بسیج و قدرت بسیج از روز اول دست اونا، ولی همین پلیس که حالا میبینه و ارتش شاهنشاهی که اینا میان تو خیابون دیگه مردم رو ازشون دفاع میکنن، اینها دست پرورده های ارتش هستن و همین هایی که صدام حسین رو نابود کردن. این چند دقیقه رو میبینیم، برمیگردیم، من خدمتتون عرایزم رو دنبال میکنم. خواهش باید خوب گوش کنید دوستان، مهربان یاران، به کلمه کلمه سخنان تیمسار و مطالبی که مطرح میشه گوش کنید. خواهش میکنم این دو سه دقیقه رو. در جنگ ایران عراق که 8 سال ادامه داشت و سلحشورانه مردم ایران جنگیدن و از سرزمین آب و خاک ما دفاع کردن در برابر تازش تازیان، که البته تازیان الان هم تو ایران تا همین الان امروز من دارم با شما صحبت میکنم تازیان هستن که در ایران دارن حکومت میکنن. سند این امروز میبینیم از تیمسار، من میگم تیمسار بهش، امیر دریادار میگن، حبیب سیاری. اگر میخواید صحبت منو بنویسین، من خواهش می‌کنم اینا رو بنویسید، تقصیر شماست. اصلا نیومدن موقعیت ارتش رو حساب بکنن. ما هنوزم کسی حق نداره با دوربین توپ فرماندهیمون بره. جوان امروزی باید احساس بکنه که امنیت کشورش برقراره و بدون کی انجام داده. لازم نیست که من هر روز برم بگم آقای جوان امروزی تو بدان که من، ببین من سیاری چقدر کار می‌کنم. حالا این مظلوم شده. چرا؟ چون که میدونیم همه ما که یک رشادت‌های زیادی در تاریخ کشور ما انجام شده که به هر حال این مرزبون باقی مونده و تقویت میشه و ضعیف میشه. مردم متوجه فکر می‌کنن این وسط انگار ارتش نبوده. بله، بارها میگم. بعد یه سری عواملی بودن که هنوز هم زاویه دارن با ارتش، مثلا حرفایی بزنن، گفتایی بزنن. این ثابت کردن. هنوز هم ما می‌بینیم در یه سپاهمون سال 65 شکل گرفته، تازه یه سازمان می‌خواد شکل بگیره. مگه به همین راحتیه که شما ظرف 6 ماه یه عالمه انسان و آموزش دیده و تخصص و ناو و فلان بیاریم؟ مگه اینطوریه؟ مثلا می‌بینی یه سید یه حاجی با یه تیربار جسه یه دستی یه لشکر رو ظرف 26 ساعت ازم میبره. خب اگه اینجوری 12 شبانه 12 لشکر عقب بریم می‌رفتی. خیلی از فیلم چه تعریف می‌کنن، نه؟ اما من با آقای کی بود کارگردانش؟ حاتمی کیا. تو دفتر خودم موقعی اینجور دریه بودم جلسه گذاشتم و گفتم آقای حاتمی کیا، اون شهید فلاحی که تو نشون دادی شهید فلاحی ما نبود. گفت چرا؟ گفتم ببین شهید فلاحی فرمانده من بوده در سال 56 که من دانشجو بودم تو مرکز پیاده شیراز. یک ابرمردی بود برای خودش. شهید فلاحی توی سوسنگرد رفته بودن شناسایی برای آزادسازی سوسنگرد، گلوله خمپاره و توپ می آمد. همه میگن که وقتی گلوله آمد شما بایستی پناه بگیری. میگن شهید فلاحی خم نمیشد، راست راست راه میرن. میگفتن آقا خم شو. میگفت من تو کشور خودم خم نمیشم، دشمن باید خم بشه. این یعنی چی؟ فکر میکنی مغزش کار نمیکرد؟ نه، یک آموزش بود، یک حرکت بود. اما شما وقتی تو فیلم یه آدمی که بابا این کجا شهید فلاحی بود؟ نه همینطور بود. کیمیا که حالا برات بگم، بس کیمیا برات بگم، شما حالا شما اینا رو ثبت و ضبط می، من کیمیا یک ساعت و نیم تو تلویزیون صحبت کردن ضبط کردن اما پخش نکردن. ما تو ایران انقدر بی غیرتیم که دختر 14 سالمون بره تو خط مقدم بجنگه؟ ای توف به شرف ما که ما مردیم، دختر 14 ساله ما رو خط مقدم
بعد عراقی ها بخوام بگیرنش. آقا ما ثابت کردیم دختر ما، زن ما گرفتار شده تو خرمشهر، ما برای آوردن جنازه شهید دادیم که جنازه دست عراقی ها نیافته. اون وقت ما انقدر بی‌غیرتیم که کیمیا به خط مقدم می‌جنگه. اونم در مقابل اونی که من دیدم که چه جنایت هایی کردند. تاریخ گذشته ایران، شما میگید ای کاش من تو فلان زمان بودم، میگید که ای وای کاش من اون موقع بودم. کاش من اون موقعی بودم که عرب به ایران حمله کردن. کاش من اون زمان بودم. اون زمان سرداران اون زمان ما که در جلوی عرب ایستادند، کاش اون زمان بودم. قهرمانهای جنگ ترد شدند، سرخی روی ملت از سیلیست، کف بازار جنگ تحمیلیست. قهرمانهای جنگ ترد شدند، کف بازار جنگ تحمیلیست. مسلمانان به پاکی خیزید، خدایان را فرو خدایان فروریزید. مسلمانان به پاکی خیزید، خدایان دروغین را فروریزید، خدایان دروغین را فروریزید، خدایان دروغین را فروریزید، خدایان دروغین را فروریزید. وقتی دل و جان در قبطه ایمان استاد شرفشایی، دیدید که واضح میگه که این خدایان اینا هم دروغه، درست مثل گلازین که میخونه خداوند شما بیمار است، یا مثل ترانه زیبایی که سام جمشیدی خون و مژگان عظیمی ها میخونن. یعنی این الان رشد فکری مردم ایران به حد اعلا رسیده. فیلم های دیگه هست استاد شرفشایی که زن ایرانی سگش رو گرفته بدون پوچش اسلامی، بدون روسری مزاحمش میشن، میگه این اسلامتون فلان، با شجاعت هم میگه از هیچ نمیترسه. بعد میبینید همین صحبت هایی که تو این سالها گفته شده و ببینید در چند هفته اخیر در برنامه شما مطرح شده، صدام حسین در ایران داره حکومت میکنه و حزب بعث صدام حسین و تشکیلاتش تو این نوحه خونی اینا میگه کف بازار جنگ تحمیلیست. جنگ تحمیلی یعنی صدام حسین. تمام نیروهای بسیج که یکی از فرماندهانشون من برای شما معرفی کردم که نقدیست، که جاسوس صدام حسین بوده، اول انقلاب سیاه بازداشت میشه، زندانی میشه توسط همین عوامل خودش که اینا در ارگانهای زیادی بودن، معاودین. من به معاودین نازنین عزیز کاری ندارم، اون معاودینی که جاسوس بودن تو این آمدن توی 100,000 نفر زمان پادشاه و 1,000,000 نفر زمان جنگ تحمیلی سال 1362 وارد شدن. اینها دارن تو ایران حکومت میکنن و این الان مردم ما فهمیدن استاد شرفشایی، این مردم فهمیدن رشد فکری. برای همین نبرد و جنگ الان از بعد از انقلاب مهسا در ایران هست. جنگ پلیس و مامورای هر جا بخواین حسابش رو بکنین، ایرانی با این جنگ تحمیلی که صدامی هستن، کف خیابون هستن و تو تمام این نوحه خونی های انقلابی آریایی ایرانی که ما دیدیم، میبینیم که واضح این قضیه رو مطرح میکنن که قدرت سرکوب که گشت ارسال بسیج و این لچک به سرهایی که عبا هم رو سرتون زدن زنه و این ازبالایی که اینجاشون پینه بسته و فلان، اینا صدامیانی هستن که در داخل خود ایرانن. استاد شرفشایی قرار بود میلیاردها دلار، صدام حسین محکوم شد، توافق کرد، خودش امضا کرد، خسارت جنگی بده به خانواده شهدا، به جانبازان ما، یک دلار که نداد. و الان
این دولت کنونی متعهد بود نداد، دولت کنونی عراق، ایران داره به اینا همه چیز مجانی میده، دلار هم هواپیما میبینه که میبره اونجا. اینا صدامی اومدن ایران اشغال کردن. ما وقتی میگیم بیگانه در ایران است، ما نمیخوایم با جهان عرب بجنگیم، با جهان عرب درگیر بشیم. صدامیان همون تازیانی هستن، قادسیه‌ای که آفریده شد در این سرزمین، و الان ملت ایران استادین فهمیده رو در رو داره باشون میجنگه. بله، این مسئله جنگ افغانستان و ایران داره یه مقداری با واقعیت روبرو میشه و در خبرها من خواندم که تمام اون سلاحایی رو که امریکایی‌ها عمدن انگام خروج از افغانستان اونجا به جا گذاشتن، اینا رو همه رو آوردن، مدرن هم هست، مرز ایران و افغانستان مستقر کردن و مرتب هم دارن یه به قول معروف مطلقات جالبی رو به جمهوری اسلامی میگه و میگه ما رو تهدید نکنین، ما آماده ایم اگه بخوای تو شما در حال حرفی دارین جنگ، ما میجنگیم و نیروهامون هم اینجا آماده است آوردن. واقعا فکر میکنین که این جنگ صورت بگیره و واقعیت پیدا بکنه در شرایط کنونی ایران؟ بسیار خطرناکه. در صورتی که استاد شرفشاهی با این شرایطی که من عرض کردم که بخشی عظیمی از قدرت در داخل ایران در دست حزب بعث صدام حسین هست، بشه همین تمام روحانیت محسنی اژه‌ای که قوه قضاییه یه دسته. استاد شرفشاهی یه چیزی که تو یادم اومد بگم، ببینید در راستای موفقیت این برنامه هایی که در خدمتون هستیم، هفته پیش گفتم محسنی اژه‌ای رو حتی خود اینها بایش درگیر شدن، وزارت اطلاعات خطیب با اینا درگیر شده، اومد پریروز اعلام کرد، دیدم شما هم در روزنامه چاپ کرده بودید، گفت قوه قضاییه بایستی حفاظت اطلاعات بسازه برای خودش. یعنی محسنی اژه‌ای نوکر صدام حسین و حزب بعث در ایران که همین تیمسار سیاری رو که دیدین 75% ایشون جانبازه، 75% از بدن همین تیمساری که شما دیدید که فرمانده نیروی دریایی بوده، افتخارات آفریده و کشفیات نظامی کرده تو این 44 سال خدمتش استاد چرمچه. خب این میخواد بیاد محسنی اژه‌ای دید الان نیروهای ایرانی در ایران دارن روز به روز مقتدرتر میشن و آزادتر و عمل هم دارن میکنن، و همچنان که از سبزوار شروع شد که اون بچه ای که کشته شده بود چون دوتا حزب‌اللهی رو زده بود مزاحم دختران شده بودن، الان دیگه تمام ایران جور شده. وقتی کتک میزنن اینا رو میرن کلانتری، اون حزب‌اللهی رو نگه میدارن، اون بسیجی صدام حسین رو نگه میدارن، دختره ما سرلخت خوشتیب دکلته پوشیدن آزاد میکنن. خب حالا اینا میخوان از اون طرف نیروی امنیت اطلاعاتی بسازه، سرباز بسازه محسنی اژه‌ای. اما اینها تو این بعد از اینکه ایران به برکت تیمسار سیاری ها، صمدی ها و دیگر عزیزان پیروز شدن بر صدام حسین، استاد چرفشاهی تو این 40 سال همش تلاش بوده که به ایران حمله کنن. اینها خیلی زور زدن، که از طریق اسرائیل به ایران حمله کنن. اسرائیل ذکاوت خودشون نشون داد، حمله نظامی نکرد. خیلی مایل شدن که درگیری با عربستان سعودی بشه، عربستان سعودی نکرد. آذربایجان این ور اون الان یه چیزی اینا درست کردن با کمک ظریف و روحانی، چون ظریف و روحانی اینا جاسوس های همین بلومبرگ و جورج سروس خود اینو نشون دادیم دیگه، اصلا چه جماعه نشون دادیم به شما که اینها که اسم ایرانی دارن، شناسنامه ایرانی دارن، ولی اینا نوکرای استعماری هستن. حتی من بارها گفتم در نیمروز و سالا نوشتم تو برنامه تلویزیون که در پارس پخش شده سالا پیش، گفتم که حتی اینها استاد شرفشاهی عزیز همین جاسوس های جهان خاران در ایران، اینها میلیون ها دلار از چند سال پیش همون موقعی که خاتمی اومد روی کار و اینها در اختیار اینا گذاشتن، این نیرو رو ساختن، این نیرو اومد ظریف و باند طالبان رو در ایران به قدرت رسوند، یعنی رسما یک گروه تروریستی پابرهنه از جان گذشته، چون اینها از جان گذشتن، اینها درست تیپ صدر اسلام هستن. عملیات انتحاری الان اینها حدود 4000 نفر استاد چرمشگی نیروی انتحاری آماده کردن که میفرستن ایران. تمام همونطور که من فرمایشات شما رو گوش کردم فرمودید، نیروها رو دم مرز مستقر کردن برای حمله به ایران، آب رو هیربود رو بستن و آبی که ایران بهش احتیاج داره سیستان بلوچستان
این آب از زمان محمد رضا شاه قرارداد بسته شده بوده، در ازاش برق داده میشده و باید بشه ببینا از زمان غنی اینا سد زدن و الان دیگه آب ایرانو بستن برای سیستان بلوچستان که اومد. اینها معضلات که خواهد بود که برای همین که الان چیزای اینها دیگه نمیتونه کار کنه جمهوری اسلامی. هفته دو روز تعطیل میکنه، هفته پیش تعطیل کرد، تعطیلی ها بیشتر میشه، قطع برق بیشتر میشه و حمله این بار توسط فوتوکوپی نظام ولایت فقیه که طالبان هستن قطعی است، مگر اینکه همون تحول به وجود بیاد و نیروهای آریایی ایرانی همونطور که صدام حسین رو شکست دادن علنا بیان توی خیابون، عملا این افراد باید بیان توی خیابون، نیروهای آریایی ایرانی، ارتش شاهنشاهی که الان هست، این ارتش شاهنشاهی همینها باید بیان و این اعراب رو از صفحه روزگار ایران از بین ببرن. استاد شرفی تیمساب سیاری 22-23 سالشه، جنگ که میره ترکش میخوره به بدنش، رودش و نصف بدنش میره، نامزد شده بوده، همون شب نامزدیش فرداش میره جبهه جنگ، میاد بعد خانمش که هنوز باش ازدواج نکرده دو سال از این آدم پرستاری میکنه تا سال 61 و این انسان شریف پس از این که نصف بدنش از بین رفته 75% معلوله میاد دوباره میره تو جبهه میجنگه، دوباره میجنگه به بالاترین درجه و نشان میرسه، نیرو میسازه، استاد دانشکده است. این طور آدمای ما رو نمیذارن حرف بزنه. حرف اومده از ارتش گفته پدر سوخته سانسور کردن، افتخاراتی سپاه نداره که افتخاری نداشته که، یه مش بچه جلق تروریست بودن مثل شمخانی، مثل رضایی، مثل همشون اینها اومدن کارا رو ارتش انجام داد تا الان سانسور کردن. به همین دلیل بایستی الان واقعا اگر میخوایم به ایران حمله نشه، ارتش شاهنشاهی ایران که خیلی هم مقتدره، تمام این سید میدید بازی رو بذاری کنم یه ترتیب نار بده. دیدی دوست تا چرف شایی؟ من فکر میکنم مردم فهمیدن، میخواستم نگم خدای نکرده برش مسئله نشه تیمزار. دیدید چجور حاجی و سید رو مسخره کرد؟ دیدید چجور حاجی و سید رو مسخره کرد؟ گفت این حاتمی‌کیا یه چلقوس که نوکر صدام حسین، سینماگرایی هستن که اینا سینماگرای فیلم جنگی میساختن به نفع صدام حسین، اومد گفت یه سید و حاجی با یک تیروار گرفته یک لشکر نابود کرده. خب تا این حد ارتش شاهنشاهی ما شجاعت و گستاخی داره و خطر رو اینها میتونن برطرف کنن. استاد شرفشاهی بله، ما داشتیم فیلم سپیدپوشی شعبانوی عزیزم، چون شما خیلی حساس شدید به این شعر سپیدپوشی که در آرامگاه محمد رضا شاه عزیز هفته پیش سپید پوشیده مثل یه فرشته. حالا فیلم فقط چون وقت نداریم، فقط فیلم دو ثانیه کارگردان برنامه نشون بده، من میخوام آقای شرفی خودش خوشحال بشه اصلا. ببینید این فرشته برای پهلوی استاد شرفی سپید پوش در سوی که شوهرش الان دادیدش میشه ببینیم یا خدا بزن. آه ببینیم آه استاد چرفشه اینم برای خود شما بود و ملت سربلند ایران آریایی، چون امیر سیاری سفید پوشه، شما هم توی روزنامه تبلیغ میکنیم مدتی به سفید پوشی، اینم کادو برای شما بود. بله، در حال از شما سپاسگزارم، چند تا ویدیوی بسیار جالب بود که به نظر بینندگان این برنامه رسوندین. تا هفته آینده بقیه مطالبی که داریم در دوباره مطرح بکنیم و مخصوصا متوجه این افغانستان هستم که مواد اونجا یه دردسر تازه‌ای برای مردم ما ایجاد بشه. بینندگان عزیز، سپاسگزارم آقای
سیاوش عبستای عزیز. شما قانون رعایت، شما دهنه تو ببن حالا برو. شکوفه پر جوان پر پر، شکوفه پر جوان پر پر، مگر این در کدام آیده هستم، پیک اولمه. این نظر من چیه؟ من که سبان کردم منم زهر هستم، یک سبان آقا ماشینت کو؟ بگو بیاد، بگو بیاد ماشینت کو؟ از چله نوکه به ما حسین اینجوری رد شدی حرمت شکنی که از عمد امام حسین چیه؟ لطفاً برای بهتر دیده شدن کانال ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا از آپلود جدیدترین ویدیوها با خبر بشید. از همراهی و حمایت شما سپاسگزاریم.